کی میاد چه صبح یا غروب؟ هیچ وقت نمیدونم. نه کی اومده بیشترش صبح یا غروب کار میکردی؟ بیشتر روز مثل این که الان که تو بگی آره بیشتر مثل این که روز خونه؟ مثل حالا از این بعد دیگه جواب تو رو میدم. من نمیدونم. من عادت کردم همه عمر الان 20 سال 30 ساله که صبح میشینم سر کار پشت کار. مسکو هم اینجور بود یادت اون میز بزرگ میشستم اینجا هم میشینم. به هر حال من با شعر کار دارم اصلا روز کار یا میخونم مال دیگران مال خودم اینجور. اما کی شعر میاد من از این بعد تاریخش می نویسم. نمیدونم این مومنت انقدر تو رو میگیره که تو اصلا نمیدونی کی بوده. خیلی بده. شعر اگر اومد من باید بشم بنویسم همون وقت بنویسم. ننویسم از یاد چیه. بعدم این همینطور این شعر ول نمیکنه. میخوام مثلا برم یه چای بخورم یا یه مهمون دارم مهمون اومده شعرم نسبت به محضی که مهمون رفت میرم تا مهمونه تا حرف میزنه چایم بهش میدم خودم فکرم حرفاشو گوش میکنم میخندم بفرمایید بخورین اینجوری. اما من نیستم شعر داره پیش منه چنون این شعر میچسبه میدونی میچسبه ول نمیکنه. هر روز میاد اینطور؟ نه ابدا. هر وقت هیچ وقت نمیدونم. هر وقت اومد ول نمیکنه. من یا باید اینو بشم تمام کنم یا کاغذو پاره کنم اینجوری. مثل یه نوشته میاد تو میبینی این شعر رو میشنوی این شعر؟ نه مثل نوشته نمیبینم. میدونی این شعر خودش میاد تو ذهن من یه دفعه میرم این شعر اومد بزرگ کوچیک دو کلمه اولش وسطش؟ نه ملودیش میاد آهنگش میاد آهنگ و خود کلمات. یه دفعه یه چیز تازه میاد مثلا یک نصف یه مصرع شعر تازه است. تو میفهمی که اون یه چیز تازه است. اصلا نه یه چیزی که یکی داره مثل که به تو گوش من میگه. یه اولی شعر آهنگ شعر ملودی شعر آهنگشو فکر شعر اینا تمام تو فکر من میاد یه دفعه میاد که من نمیتونم جای دیگه برم ولش کنم اونو. من هر جا برم اونم میاد. یه چیزی داره بعد خودش میاد. چی داره؟ یه چیز اول داره من دیدم مثل تازه از زندگی. مثلا میگه که چه لحظه دگرگون شود زمین و زمان. بعد خودش میگم همون مثلا به هم زنیم چو مژگان نه این بماند نه آن. بعد دیگه تو خودت آره خودم دارم میگم. اولی خودش میاد. یه دفعه میبینم که مثلا یکی مرد روزنامه هست میخورم میگم این مرد مثلا که آشناست یا مثلا چیزا عوض شده میگم چه لحظه دگرگون شود زمین و زمان به هم زنیم چو مژگان نه این بماند نه آن. من از گذشته جدایم چنان که پنداری 1000 سال از این پیش. تو میگی اگرم ننویسی ول نمیکنه اما اون بعد درست میشه تو خود ذهن من. اون اول میاد بعد وقت میشینم مینویسم. بعد چی میاد من نمیدونم. من میگم من متفیزیک نیستم. من اگه ماورا طبیعی اگه تو بودم میگفتم الهام میشه. من به الهام عقیده ندارم آخه. کارش هم دست تو نیست. تکنیکش هست که من کجاش غلطه کجا قافیه‌اش چی بهتر. آره اینا تو میگی فکر اصلیش تو اول شعر میاد. اول شعر با خود فکرش میاد. آره حتما. بعد روش کار میکنم که اینا کلمات عوض میکنم مثلا. بعد شعر تمام میکنم اون چیزی که میخواستم فکرم بود میذارم خسته میشم. میگم باید شیرینی بخورم این اصلا الان گیج. میگم دیگه نمیخوام بسه. به شعر میرم. بعد مگه ول میکنه شب روز میخوابم بیدار میشم میخونم شعرم. نه این که میخوام زشته نمیخوام. فکرشو دارم نمیخوام. خیلی کم میشه که مثلا دیگه اون فکر بدازم دور. میدونی نمیتونم. گاهی میشه که تو فکر روز دیگه فکر دیگه درباره این شعر بیاد یا اصلا موزیکش عوض نمیشه. ممکن روز دیگه کاملتر بشه زیادتر بشه قشنگتر بشه.
موزیکش عوض نمیشه، نه، مگر اینکه دو ملودی رو با هم بخوام بکنم عمدن. موزیک عوض نمیشه، تمم عوض نمیشه، تمش موضوع عوض نمیشه، همونه، منتها فرم عوض میشه. ممکن خیلی قشنگتر بشه، بزرگتر بشه، کوتاه‌تر بشه، بگم این مصرع اصلا به دردم نمیخوره بره، این زیادیه. اما این بوی شعر این اول میاد، همه اول یک دفعه میاد. چه درصد میاد، چه درصد باید کار کنید؟ خیلی باید روش کار بکنم. بعداً اینو چه جور به چه شکل در بیارم اون بعده دیگه. خیلی کم ممکنه که یه شعر با قالب درست بیاد رو چیز، اما میشه ها، خیلی میشه. چون اختر شبگرد درخشید یا رفتی که گفتم شعر چیزه، این اصلا از اول تا آخر هم تو خودش اومد. این شعر چیز، همین شعر شاد بودن هنرت، این اصلا چی شد این خودش من یادم نیست چرا گفتم، اما آسون اصلا خودش اومد. من نبودم اون وقتی که شعر می داشتم میگفتم، این تمامش خودش اومد. این تمام اصلا شعرهایی که میمونه اینه، شعرهایی که مردم دوست دارن، این تو بیشترش اینجوره. بیشتر خودش اومده. مثلا من یه شعر دارم، آره، گیاه وحشی کوهم، ده ها مردای بزرگ، پیرمردا، جوونا، زندانی، دانشمند عاشق این شعرم. من خودم وقتی میخونم همچین تا من اونقدر نامه هایی که میگن مثلا ما این شعر به همه عمرم 30 سال 20 سال تو جیبمون نگه میداریم، این خودش اومد. من کوچکترین کاری رو این شعر نکردم. گیاه وحشی کوهم نه لاله گلدان، مرا به بزم خوشی های خود سرانه مبر. به سردی خشن سنگ خو گرفته دلم، مرا به خانه مبر، زادگاه من کوه است. ز زیر سنگی یک روز سر زدم بیرون، به زیر سنگی یک روز می شوم مدفون. سرشت سنگی من آشیان اندوه است. جدا ز یار و دیارم دلم نمی خندد، ز من طراوت و شادی و رنگ و بوی مخواه. به غیر حسرت پرخشم و آرزو مخواه. گیاه وحشی کوهم در انتظار بهار، مرا نوازش و گرمی به گریه میارد، مرا به گریه میارد. اونا که خودش میاد بیشتر مردم خوششون میاد. من فکر میکنم خیلی کم ممکنه تو شعرهای ژالم مثلا یا شعر دیگران خیلی خیلی البته از بهتر از ژانر شعر میگم، خیلی شعر از شعر من زیباتر هست و بهتر، اما بعضیا نمیدونم چیه که میمونه. اینو نمیدونم. پرندگان مهاجر، دلم به تشویش است که عمر این سفر دورتان دراز شود. به باغ باد بهار آید و بدون شما شکوفه های درختان سیب باز شود. تلاش دائم پرشور میدهد امکان که باز بوسه شادی بر آشیانه زنی. میان نغمه مستانه پرستوها شما هم از ته دل بانگ شادمانه زنید. به دوش روح چه سنگینی دلازاری است خیال آن که رهی نیست در پس بنبست. برای مردم رهرو در این جهان فراخ، برای مردم رهرو در این جهان فراخ هزار راه رهایی و روشنایی هست. متشکرم. گیاه وحشی کوهم نه لاله گلدان، مرا به بزم خوشی های خود سرانه مبر. به سردی خشن سنگ خو گرفته دلم، مرا به خانه مبر، زادگاه من کوه است. ز زیر سنگی یک روز سر زدم بیرون،
به زیر سنگی یک روز می شوم مدفون، سرشت سنگی من آشیان اندوه است. جدا ز یار و دیارم دلم نمی خندد، ز من طراوت و شادی و رنگ و بوی مخواه. به غیر حسرت پرخشم و آرزو مخواه. گیاه وحشی کوهم در انتظار بهار. مرا نوازش و گرمی به گریه می آرد، مرا به گریه میار.